سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد یه سری گیاهان دارویی که خواص مهمی جریان خون در پاها دارند ویدیویی رو براتون تهیه کردیم. پاها اعضای مهمی در بدنمون هستند و در صورت عدم دریافت خون کافی و کمبود فعالیت و پیاده روی دچار مشکل میشه. اما چند روش طبیعیه که میتونه به بهبود گردش خون در پاها کمک بکنه. گردش خون ضعیف میتونه منجر به درد شدید و اندامها رو برای مدت طولانی بی‌حس بکنه و این احساس ناخوشایندیه که در پاها به وجود میاد و راه رفتن و حتی ایستادن رو برای فرد بسیار دشوار میکنه. داروهای طبیعی میتونن به بهبود و تقویت گردش خون در پاها کمک بکنن. داروهای طبیعی میتونن در صورت وخیم بودن مشکل سلامتی در کنار داروهای تجویزی هم مصرف بشن یا در صورت ملایم بودن اونها به تنهایی مورد استفاده قرار بگیرند. با این حال بهتر قبل از مصرف داروهای طبیعی برای اطمینان از نداشتن هر گونه عارضه یا تداخل دارویی با پزشک معالج خودتون مشورت کنید. اول بیایید در مورد علائمی صحبت بکنیم که نشون میده گردش خون در پاها مشکله. علائمی هستن که نشون میدن پاها گردش خوبی ندارن، مانند سردی در قسمت زانو و ساق پا و مچ پا می باشه. همینطور اندامهای سرد حس ناخوشایندی رو در بدن ایجاد میکنه. اما گردش خون ضعیف ممکنه نشانه یک بیماری زمینه جدی‌تر هم باشه. سایر علائمی که نشون میده جریان خون در پاها پایین می باشه عبارتند از متورم شدن رگ‌ها و شریان‌های وریدی واریسی و یا به وجود اومدن رگ‌های عنکبوتی در پا می باشه. همینطور سنگینی در ساق پا و مچ پاها، تغییر رنگ پوست، تورم شدن ساق پا و مچ پاها، شکافته شدن پوست پا، به وجود اومدن زخم، احساس درد یا ناراحتی در ناحیه لگن، بیقراری در ساق پاها و مچ پا، حس بی‌حسی و گزگز، پادرد و همینطور عدم رشد مو در ساق پا و مچ پا می باشه. همینطور ناخونهای پا خیلی کند رشد میکنند و یا شاید اصلا رشد نکنند. در ادامه به توضیح چند خوراکی مهم گیاهی در افزایش گردش خون در پاها میپردازیم. شماره 1 گیاه گزنه می باشه. این گیاه به علت ترکیب ویتامین C و آهن خودش به یک محرک مناسب برای تولید سلولهای قرمز خون معروفه. ویتامین C جذب آهن در روده رو افزایش میده و آهن که یکی از ترکیبات مهم هموگلوبین هست رو افزایش داده و تعداد گلبول قرمز و جریان خون و بهبودی زخم‌ها رو هم سریعتر میکنه. همینطور اندام‌های بدن اکسیژن ضروری برای تقویت سطح انرژی رو راحت‌تر دریافت میکنند. گزنه حاوی ترکیبی است که مسدود کننده کانال‌های کلسیم و تولید اکسید نیتریک رو تحرک می‌کنند و کمک می‌کنه که جریان خون از طریق رگ‌ها راحت‌تر جریان داشته باشه. چای گزنه رو میتونید به صورت خشک یا کیسه‌های چای هم تهیه بکنید. ولی بهترین راه اینه که خودتون برگ‌های گزنه رو پرورش بدید تا از تازگی اون مطمئن بشید. نسبت گزنه به این صورته که میتونید 2 فنجان آب برای هر 1 فنجان برگ گزنه استفاده کنید. میتونید گیاهان رو حداقل 4 تا 12 ساعت در آب قرار بدید و بعد بنوشید و یا صاف کرده تا 3 روز میتونید در یخچال نگهداری کنید. تهیه دمنوش گزنه هم به این صورته که آب جوش رو روی گزنه خشک بریزید، با نلبکی بپوشانید و بگذارید 10 تا 15 دقیقه آرام دم بکشه و بعد بنوشید. چای گزنه کافئین نداره، برای همین در هر زمانی که دوست دارید میتونید بدون نگرانی از اثرات محرک کافئین اون لذت ببرید. اگه باردار هستید یا شیر میدید از نوشیدن گزنه اجتناب کنید. گزنه فشار خون رو کاهش میده و باید احتیاط کنید. در صورت ابتلا به دیابت از گزنه با احتیاط استفاده کنید، زیرا ممکنه باعث کاهش یا افزایش سطح خون بشه. گزنه حاوی مجموعی قابل توجهی از مواد مغذی، فیتوکمیکال ها و سایر مواد فعال زیستیه که دارای خواص تقویت کننده سلامتی هستند. در واقع گزنه یک دمنوش گیاهی عالی برای شروع صبحگاهی می باشه. گیاه دوم گیاه شابلوط اسبیه. این گیاه التهاب مربوط به آسیب، نارسایی وریدی و تورم رو کاهش میده. 17 بررسی و مطالعه
نشان داده که عصاره دانه شاهبلوط اسبی میتونه به کاهش التهاب و تورم در پاها کمک کنه. عصاره دانه شاهبلوط اسبی سرشار از ترکیبات فلاوونیدی مانند کورستین و کامفروله که به دلیل قابلیت‌های آنتی اکسیدانی قوی خودش شناخته شده است. تحقیقات انجام شده در آزمایش نشان داده که هم آسسین و هم عصاره دانه شاهبلوط اسبی خواص آنتی اکسیدانی قوی دارند. مصرف 300 میلی گرم عصاره استاندارد شده دانه شاهبلوط اسبی به صورت خوراکی میتونه برخی از علائم گردش خون ضعیف مانند واریس، درد، خستگی، تورم در پاها، خارش و جمع شدن آب رو کاهش بده. تحقیقات نشان میده که مواد آسسین دارای خواص ضد التهابیه و از سلولهای پوشاننده رگ‌ها محافظت میکنه. این ممکنه نشت پلاسمای خون رو هم کاهش داده و از تورم جلوگیری کنه. علاوه بر این، آسسین توانایی رگ‌ها برای انقباض مؤثر رو بهبود میبخشه. بین 2 تا 4 هفته طول میکشه تا شاهبلوط اسبی بر بدن تأثیر بذاره. این گیاه با گذشت زمان بهتر عمل میکنه و در بیشتر موارد افراد بین 2 تا 6 هفته شاهد بهبودی نسبی خواهند بود. اگه وریدهای وارسی شدید باشن ممکنه کمی بیشتر طول بکشه. به نظر میرسه عصاره شاهبلوط اسبی عملکرد پلاکت ها که اجزای مهم لخته شدن خون هستن رو مختل میکنه. همچنین طیف وسیعی از مواد شیمیایی موجود در خون و لکوترین ها رو مهار کرده و این اثرات منجر به کاهش التهاب و کاهش فشار خون هم میشه. این گیاه رو باید در کوتاه مدت استفاده کرد و نباید بیش از 3 ماه مصرف کنید. مکمل ها معمولاً به 2 دوز روزانه به 12 ساعت تقسیم میشن. بنابراین یک دوز در صبح و عصر در ساعت 8 صبح و 8 بعد از ظهر مناسب می باشه و این به این دلیله که اجزای فعال آسین ها حدود 12 ساعت برای رسیدن به غلظت پایه وقت نیاز دارند. رگ‌های واریسی و یا عنکبوتی میتونن از جریان خون ضعیف ایجاد بشن. بنابراین هر دارویی که بتونه گردش خون رو بهبود ببخشه نیست میتونه به علائم کمک بکنه. شاهبلوط اسبی با کاهش تعداد و اندازه منافذ درون قشای موی رگی جریان خون رو در رگ‌ها بهبود میبخشه. همینطور طریق‌های دیگری هستش که جریان خون در پا رو روون میسازه مانند ماساژ. ماساژ برای درمان خواب رفتن دست و پا بهترین روش می باشه. برای این کار میتونید روغن نارگیل رو روی پوستتون بمالید و به آرامی ماساژ بدید که باعث روانکاری و از بین رفتن سختی های بدن میشه. این روغن باعث افزایش گردش خون بین مفاصل میشه. بنابراین توصیه میشه که از روغن نارگیل پس از حمام استفاده شود تا بهترین نتایج رو به دست بیارید. تمام کاری که باید برای این درمان انجام بدید اینه که 2 تا 3 قاشق چایخوری روغن نارگیل رو در قسمت‌های بی‌حس بدنتون اعمال کنید و با انگشتتان به مدت 5 تا 7 دقیقه به آرامی ماساژ دهید. این درمان رو هر روز به مدت 2 هفته تکرار کنید. روش دوم برای کاهش تورم در پاها استفاده از روغن زیتون می باشه. روغن زیتون همچنین یک درمان خوب برای بی‌حسیه، زیرا خواص این روغن به مایچه ها و اعصاب کمک میکنه و اونها رو شل و آرام میسازه و همچنین گردش خون رو افزایش میده. به منظور بهبود علائم خفیف فقط باید اقدامات ساده رو مانند استفاده از 2 قاشق چایخوری روغن زیتون رو به مدت 1 تا 2 دقیقه درون مایکروویو گرم بکنید و روی قسمت مورد نظر به مدت 7 تا 8 دقیقه ماساژ بدید و سپس بشویید. این کار رو میتونید 2 بار در روز قبل از خوابیدن و بعد از بیدار شدن این درمان رو اعمال کنید. همینطور استفاده از روغن خردل میباشه. روغن خردل از دانه‌های خردل به دست میاد و برخی مطالعات منتشر شده نشان داده که حاوی امگا 3 اسیدهای چرب امگا 6 ویتامین ای و آنتی اکسیدان‌ها هستند. بنابراین جزو یکی از سالم‌ترین روغن‌ها محسوب میشه. به دلیل خواص درمانی و مزایای زیبایی که برای پوست و مو داره، مدت هاست که مردم در شرق دنیا از اون استفاده میکنند. علاوه بر این، سطح بالای منیزیم در این روغن نه تنها گردش خون رو تحریک میکنه، بلکه باعث بهبود سیستم عصبی بدن نیز میشه.
طریقه استفاده از این روغن به این صورته که میتونید 2 تا 3 قطره روغن خردل رو حرارت بدید و به مدت 10 تا 12 دقیقه روی قسمت مورد نسل ماساژ بدید. این روش رو میتونید 3 تا 4 بار در روز به مدت 2 ماه اعمال کنید تا علائم خفیف رو از بین ببرید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که تجربیات و کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.